به همه سفارش میکنم که انس با قرآن رو فراموش نکنید. قرآن رو هر روز بخونید، ولو نیم صفحه قرآن رو باز کنید، نیم صفحه قرآن بخونید، یک صفحه قرآن بخونید، هرچی که رغبت و میل دارید انجام بدید. ارتباطتون با معنویات رو حفظ کنید. جوان ما در این روزگار پر مسئله اون وقتی میتوانه به معنای واقعی کلمه مرگ بر آمریکا بگه که از لحاظ درونی، از لحاظ دینی، از لحاظ اعتقاد و اتکاء به خدای متعال به قدرت الهی قوی باشه. اون جوانی میتوانه در مقابل سطوت و قدرت و تشر فرعونهای زمان بایسته که دلش با خدا مرتبط باشه. این رو حفظ کنید. به نظر من ما پیشرفت‌های بیشتری بهتری هم در امر دنیامون، هم در امر اداره کشورمون، هم در امر مقابله با دشمنانمون خواهیم داشت.